سلام و درود. بریم برای ادامه دوره طراحی پلن معاملاتی. تا به اینجا صحبت کردیم در خصوص اهمیت داشتن پلن معاملاتی، این که اگر قرار یک تریدر به سود مستمر برسه حتما یکی از ملزوماتش داشتن پلن معاملاتیه و این موضوع خیلی بدیهیه و قراره که در این دوره بپردازیم به پلن معاملاتی، بپردازیم به این موضوع که چجوری پلن معاملاتی درست بکنیم، چه المان‌هایی رو تو پلن معاملاتی لحاظ بکنیم، چجوری پلن معاملاتی خودمون رو میتونیم ارتقا بدیم، چجوری میتونیم ازش نتیجه هایی که در میاد رو استخراج بکنیم و با این نتایجی که از پلن معاملاتی در میاد تصمیمات خودمون رو بگیریم. و قراره که در چند ویدیو آینده و در چند قسمت آینده یاد بگیریم که اگر پلن معاملاتی ما ریوارد کمی داره با چه تغییراتی میتونیم ریواردش رو زیاد بکنیم. اگر تعداد یه سری ضررهای ما در پلن معاملاتی بر اساس ژورنالی که استخراج میشه زیاد هست، چه ترفندهایی رو میشه اعمال کرد برای اینکه استاپلاس ما کم بشه. درسته که در پلن معاملاتی موضوعات اهم از وین ریت، آر به آر، پروفیت فاکتور، ضررهای پشت سر هم و اینجور مسائل مهمه، ولی من توی این دوره قصد دارم بجز این موارد ریزی که مربوط میشه به تکنیکال، مربوط میشه به بطن قضیه، عواملی هم که شاید دیده نمیشن رو بیارم توی پلن معاملاتی. مواردی که قبلتر کسی بهش اشاره نکرده، مواردی که طی تجربه به دست اومده و من طی هفته ها و ماه ها و سال ها متوجه شدم که یک سری عوامل هستن که در پلن معاملاتی تأثیر میذارن. من سعی کردم این موارد که خیلی هم موارد مهمتر هست رو در ابتدای دوره خدمتتون اعلام بکنم و در خصوصش صحبت بکنیم. مواردی که یه مقدار کاربردی تر هست از جانب شما و از نظر شما رو در ادامه حتما خواهیم داشت. یه سری موارد هست که توی پلن معاملاتی نیست ولی یکی از عوامل مهم ضرردهی هستش. به طور مثال کسی که اعتماد به نفس کمی داشته باشه، کسی که حال روحی خوبی نداشته باشه، بهترین پلن معاملاتی هم بذارید جلوش نمیتونه این پلن رو اجرا بکنه و این رو شاید نتونه ریشه یابی بکنه که مشکل از کجا هست. و از این قبیل مواردی که من به صورت تک به تک میرم سراغشون و در موردش صحبت میکنم. قبلتر به این اشاره کردم که از پلن معاملاتی مهمتر پلن مدیریت سرمایه هستش و تنها چیزی که میتونه ما رو نجات بده مدیریت سرمایه مونه. یعنی ما اگر یک پلن مدیریت سرمایه خوب داشته باشیم که جلوتر سعی میکنم مفصل در موردش صحبت بکنم، جلوی خیلی از ضررهای ما رو میگیره. یعنی ما میتونیم خیلی از ایرادات اجراییمون رو، خیلی از ایرادات احتمالی مورد اتفاق پلن معاملاتی رو در پلن مدیریت سرمایه بپوشونیم. پس 3 بخش مهم وجود داره در ترید، استراتژی و پلن معاملاتی که مفصل در موردش صحبت میکنیم. پلن مدیریت سرمایه به صورت مجزا و مرحله سوم اجرای استراتژی معاملاتی و اجرا در بازاره. در مرحله اجرا یک اتفاقی میفته که از نظر من این اتفاق خیلی مهمه و کمتر دیدم که کسی بهش بپردازه و من قراره که به این موضوع امروز بپردازم و موضوع امروز ویدیو ما چارت نشینیه. شاید یه سری مسائل و یه سری موضوعات از نظر بیننده و شما کم اهمیت باشه، ولی از نظر من تریدر موضوعاتی هستش که شاید بعد از 5 سال ترید همچنان باهاش مواجه باشید و چون ریشه یابی نشده و در خصوصش صحبت نشده شما ندونید مشکل کار کجا هستش و با ریشه یابی درست میشه پوشوندش، میشه یه جوری مهارش کرد که این مشکل و این مورد برای ما پیش نیاد.
منظور من از چارت نشینی چیه و چرا اسمش رو گذاشتم چارت نشینی؟ یک اصطلاحیه که اسمش رو خودم گذاشتم. ببینید شما زمانی که میخواید ترید بکنید، فرد تریدر، حالا اگر استثناءات رو بذاریم کنار، تریدرهایی که میان کارشون رو در عرض 5 دقیقه 10 دقیقه انجام میدن، منظور ما این افراد نیستن. استراتژی هایی که پلن هایی که تایم معاملاتیشون بین چند دقیقه تا 1 ساعت هست، این اتفاق رو نمیبینن. یعنی چارت نشینی براشون اتفاق نمیفته و شامل حالشون نمیشه. فردی که کل تریدش، کل زمان تریدش در کل روز 1 ربع هست، 20 دقیقه هست، این فرد با این مشکل مواجه نمیشه. شاید مشکلات دیگه‌ای باهاش بر بخوره و گریبانگیرش بشه. چارت نشینی رو فردی متوجه میشه که تایم بیشتری پای سیستم معاملاتی و سیستم هست برای ترید کردن. به طور مثال اگر شما بخواید یک سشن معاملاتی رو ترید بکنید، حالا چه لندن باشه، چه سیدنی باشه، چه نیویورک باشه، چه توکیو باشه، اگر بخواید یه سشن رو ترید بکنید معمولا 3 تا 5 ساعت پای چارت هستید و توی این 3 الی 5 ساعت شما 90% تایم خودتون رو بیکار هستید و فقط باید بشینید و چارت رو نگاه بکنید. من به این زمانی که وجود داره، من به این تایمی که شما مجبورین چارت نشینی بکنید میخوام در مورد صحبت بکنم. چه مشکلاتی میتونه برای ما پیش بیاره، چه جوری میتونیم جلوگیری بکنیم از مشکلاتی که احتمال داره اتفاق بیفته و از این قبیل حرفا. اجازه بدید اسلایدی که در خصوص این موضوع آماده کردم رو براتون بخونم. در زمان معامله گری شما نزدیک به 80% مواقع نباید کاری بکنید و تنها باید صبر بکنید. منظور من چیه؟ منظور من اینه که شما موقعی که میخواید استراتژی خودتون رو اجرا بکنید، از 1 ساعت تایمی که پای سیستم هستید 5 دقیقش رو اکت دارید، یعنی 5 دقیقش رو ریاکشن نشون میدید. بقیه تایم رو 5 دقیقش رو فقط بیکار میشینید و فقط دارید نگاه میکنید. این تایم چه تایمیه؟ تایمی که شما منتظرید قیمت بیاد اوردر شما رو برداره یا قیمت به محدوده‌ای که میخواید برسید و معلوم نیست که قیمت 2 دقیقه دیگه به محدوده شما میرسه یا 1 ساعت یا کلا امروز نمیرسه. یعنی شما بایستی عین یک شکارچی، عین یک فردی که رفته ماهیگیری، رفته شکار، باید همیشه هوشیار باشید، آماده شلیک باشید و نمیدونید هم طعمه شما کی میخواد بیاد و شکار شما کی میتونه جلوی شما باشه که شلیک رو انجام بدید. کار سختیه، یعنی در عین آمادگی سطحی که باید داشته باشید میتونه حوصله شما هم سر بره. این اتفاقیه که توی پلن معاملاتی اگر استراتژی شما تایم چارت نشینی داره، باید داخلش یک سری تمهیداتی بیاندیشید تا توی این تایم شما دچار مشکل نشید. این تایم بیکاری میتواند خطرناک باشد و اگر برایش چاره‌ای نداشته باشیم میتواند منجر به تصمیم‌های بدی شود که نتیجه سر رفتن حوصله یا غیره هست. خب بدیهیه، شما 2 ساعت پای چارت نشستید، بالاخره این حوصله سر میره و شاید برای اینکه اکتی داشته باشید، شاید برای اینکه اون روز یک فعالیتی رو انجام داشته باشید، با پوزیشن خودتون به اصطلاح ور برید و این ور رفتن با استراتژی و ور رفتن با پوزیشن میتونه برای شما گرون تموم بشه. بذارید چند تا مثال بزنم تا ذهن من بیشتر براتون باز بشه، تا مطلبی که میخوام بهتون انتقال بدم رو بهتر متوجه بشین. ما یک فعالیتی داریم انجام میدیم و این فعالیت سوای تمام فعالیت‌های دیگه هستش. یعنی توی شغل‌های دیگه، توی کارهای دیگه‌ای که در اطراف ما هستش و تا به امروز دیدیم، فردی که بیشتر فعالیت بکنه بیشتر پول در میاره. این خیلی چیز بدیهی هستش. یعنی فردی که بیشترین اکت رو داشته باشه در کار خودش بهتر دیده میشه و فعالیتش بهتر هستش. توی هر کاری هم میشه این موضوع رو مثال زد. شما توی اداره فردی که
با سر و صدا کار میکنه همیشه بیشتر دیده میشه. فردی که بدو کار انجام میده انگار بیشتر داره کار میکنه. فردی که حتی اگر خروجی کاری نداشته باشه ولی اکت داشته باشه، این فرد انگار که داره بیشتر کار میکنه. شاید در محل کار شما فردی باشه که خیلی خروجی کارش بالا باشه، ولی شاید اگر این فرد از خودش اکت نشون نده کارش دیده نشه و افرادی که بیشترین اکت رو دارن خروجی بهتری میگیرن. این چیزی هستش که یک قانون شده، یعنی کار بیشتر خروجی مالی بهتر. حتی اگر شما مشتری نداشته باشید، کاسب هایی که هستن اینها یه سری فعالیتی انجام میدن که بالاخره اتفاقی بیفته. از قدیم الایام هم همین بوده، یعنی وقتی کشاورزای ما توی سالهای گذشته کارشون رو توی زمین تموم میکردن بازم بیکار نمیشستن، بازم شروع میکردن به دعا، به یه سری فعالیت ها، یه سری رسوم که حالا بارون بباره یا اتفاق بیفته. یعنی اون اکتر رو یه جوری برای خودشون اینجور فعالیت میدونستن که قراره که این کار رو حلال بکنن و تا اون عرق ریخته نشه حس خوبه دست نمیده. حالا شما فکر بکنید که تریدری که پای چارت نشسته دقیقاً باید معکوس این فعالیت رو انجام بده. یعنی هر اکت اضافه، هر فعالیت اضافه، هر جنب و جوش اضافه میتونه براش میلیون ها براش ضرر بسازه. حالا اگر نخوایم بگیم که چند صد هزار تومان، ولی چند دلار میتونه براش گرون تموم بشه و ما اتفاقا باید آمادگی 100% خودمون رو در حینی که پای چارت نشستیم داشته باشیم. در عین آمادگی بایستی حواسمون باشه که حوصله‌مون هم سر نره. به این تایمه میگن تایم چارت نشینی، که باز هم تکرار میکنم برای یه سری ها میتونه اتفاق بیفته، برای یه سری اتفاق میتونه نیفته. کسایی که استراتژیشون ستن فورگته از نوع لیمیت هستش، یعنی میان اوردرهای خودشون رو در اوردر بلاک ها در نواحی که احساس میکنن این نواحی میتونه در آینده نواحی چرخش بازار باشه، بدون گرفتن تریگر لایو میتونن اوردر بذارن اگر استراتژیشون جواب داده و اصلا این چارت نشینی رو نبینن، یعنی این رو در سیستم معاملاتیشون حس نکنن که خب ترفند خوبی هم هستش، چون خود چارت نشینی موردها و اشتباهات زیادی رو رقم میزنه. اگر شما در استراتژیتون تایمی دارید که بایستی بشینید پای سیستم، حالا این تایم میتونه 1 ساعت باشه، این تایم میتونه 4 ساعت باشه، یا میتونه 6 ساعت، 7 ساعت، 8 ساعت باشه. یعنی من اگر قرار باشه از لندن ترید بکنم تا وسطای نیویورک، میتونم از 12 ظهر بشینم پای سیستم تا حالا وسطای نیویورک هم بگیریم تا ساعت حدوداً 7-8 شب اگر حالا تواناییش باشه. حالا شما فکر بکنید که توی این تایم من یه سری فعالیت‌ها رو نمیتونم انجام بدم چون باید پای سیستم باشم، یه سری فعالیت‌ها رو میتونم انجام بدم که این تایمه به بهترین نحو اتفاق بیفته. ما قراره در مورد با این موضوع صحبت بکنیم. اجازه بدید یه پرانتز باز بکنم در خصوص با یه سری اشتباهاتی که شاید توی سوشال مدیا پخش شده و احتمالاً شما رو دچار مشکل بکنه، یعنی باعث بدفهمی بشه. خیلی از ویدیوهایی که در سوشال مدیا پخش میشه و وایرال میشه داره نشون میده که فرد تریدر در یک سری فضاهای غیر استاندارد در حال ترید کردن. این فضاهای غیر استاندارد کجاها میتونه باشه؟ قطعا دیدید که در کنار استخر، در کنار یه سری جشن‌ها، در کنار یک سری ارزم به حضورتون که حالا پارک میتونه باشه، یک فضاهایی که غیر رسمیه. حالا ما جلوتر به این هم میپردازیم که یکی از بخش‌های مهم پلن معاملاتی مشخص کردن لوکیشنه، یعنی در آینده میپردازیم به این قسمت که شما حتی لوکیشن ترید کردنتون رو هم بایستی در پلن معاملاتیتون داشته باشید و تا اون تیک نخوره و پاس نشه حق ترید ندارید. و خب یه سری چیزا مشخصه پشت فرمون و نمیدونم توی مهمونی و اینکه بخواید حالا توی یک
فضایی قرار گرفتید که 2-3 ساعت بیکار هستید، مثلا رفتید مطب دکتر، 2 ساعت دیگه وقتتون میشه، 1 ساعت دیگه وقتتون میشه. به هیچ عنوان نباید گوشی رو وردارید یه پوزیشنی باز بکنید. اون اسمش ترید کردن نیست، اسمش رو هر چیزی میتونیم بذاریم الا ترید کردن. باز هم جلوتر میپردازیم به این موضوع که ما چیزی به نام ترید کردن با گوشی نداریم. ببینید ما قراره در مورد با پلن معاملاتی صحبت بکنیم و همونجور که اول و ابتدای ویدیو هم خدمتتون گفتم، من قراره خیلی ریز و دیتیل در موردش صحبت بکنم، از رفتارهایی که شما باید انجام بدید تا اون مشخصات فنی که در پلن معاملاتیتون هستش که بیشترین چیزی که در موردش صحبت شده اون مسائل فنیه. هیچ کس صحبت نکرده در خصوص با این که با گوشی نمیشه ترید کرد. جلوتر میرم و بهتون میگم دلیلش رو. الان داریم در مورد با چارت نشینی صحبت میکنیم، باگی که اتفاق میفته، ریشه یابی نمیشه و فرد معامله‌گر بعد از 6 ماه 7 ماه ضرر کردن شاید متوجهش بشه که یکی از دلایل این که داره استاپ میخوره فضای چارت نشینی هستش و باید براش یک فکری بکنه. اجازه بدید از روی متن ادامه مطالب رو بخونم. شما میبایست سرتان را گرم کنید به صورتی که از فضای ترید هم خارج نشوید. این تایم میتواند صرف مطالعه کتاب‌های مفید و همجهت با کار شما باشد که باعث بالا رفتن اعتماد به نفس و یا آگاهی شما میشود. و چه بهتر که شما در این مدت چارت نشینی مطالعه داشته باشید یا فیلم یا ویدیو نگاه بکنید. ببینید همونجور که خدمتتون گفتم، فرد تریدر عین یک شکارچی هستش. باید تفنگشو بگیره دستش، یه گوشه قایم بشه و منتظر وایسه که یک صدایی بیاد، یک چیزی رو ببینه که اگر دید موقعیت خیلی خوبی هسته شلیک خودش رو انجام بده. شما فرض بکنید که توی ترید ما در روز 2 الی 3 تا بیشتر تیر هم نداریم شلیک بکنیم، یعنی بیشتر از 2-3 تا موقعیت معاملاتی هم اتفاق نمیفته. پس آمادگی ما خیلی باید بیشتر باشه. اگر قیمت از ناحیه ما فاصله گرفت، ما حق نداریم شاید طبق استراتژی وارد بشیم، چون میشه ورود دیر هنگام و میتونه آر به آر پلن معاملاتیمون رو تحت شعاع قرار بده و پوزیشن ما در صورتی که حتی تارگت هم بشه اون ریواردی که قرار بوده رو به ما نده. پس ما حق نداریم ورود دیر هنگام داشته باشیم. از اون ور هم ما حق نداریم ورود زود هنگام داشته باشیم، چون که اگر ورود زود هنگام داشته باشیم و از قبل از اینکه قیمت به محدوده‌ای که ما می‌خوایم برسه حجم وارد بکنیم، این هم باز ایراده. این هم باعث میشه که آره خوبی نگیریم، ریسک به ریواردمون جور در نیاد. همه این موارد باید به صورت دقیق اجرا بشه. استابلاسمون رو نباید تغییر بدیم، نقطه ورودمون بایستی درست بشه، تریگر رو باید ببینیم بعد وارد بشیم و الی آخر. حجمی که وارد میکنیم باید سنجیده شده باشه. حق نداریم تا دیدیم یه ذره رفتیم تو سود حجم اضافه بکنیم اگر توی استراتژیمون تعریف نشده. و تمام اینها داره این رو نشون میده که ما حین اجرای پلن معاملاتی خیلی باید حواسمون باشه. من یه مثال اجازه بدید که بهتون بزنم تا این قضیه جا بیفته برای شما. شما فرض بکنید که رفتید توی یک مهمونی و سلف سرویس هست و روی میز هر چیزی که فکرشو میکنید هستش برای خوردن و شما طبق استراتژیتون قبل از اینکه برید سر سفره و سر میز نوشتید که من این 4 مورد رو میخوام به این مقدار وردارم و برم نوش جان بکنم. وقتی که میرید سر میز برای کشیدن، یک سری موقعیت‌های دیگه میبینید که خیلی وسوسه‌تون میکنه و خیلی سخته که آدم جلوی نفس خودش رو بگیره که حالا اون مواد غذایی رو بر نداره. حالا توی ترید هم همینه. شما خیلی باید به خودتون تسلط داشته باشید، روی نفستون، روی خودتون، که بتونید دقیقاً اون پلنی که نوشتید رو اجرا بکنید. من قبلتر به یک موضوعی اشاره کردم. موضوعی که بهش اشاره کردم این بود که عزیزانی که من میشناسم و با من در ارتباط هستن، خیلی هاشون، شاید بهتون بگم 90% مشکل استراتژی ندارن، مشکل اجرا دارن و این قضیه رو نمیتونن ادامه دار داشته باشن، استمرار داشته باشه و یه جایی خطا میکنن. شما فرض بکنید این مثال سفره و میزی که زدم هر روز قراره تکرار بشه. یک روز شما جلوی خودتو میگیری، 2 روز جلوی خودتو میگیری، ولی روز سوم یک وسوسه میفته به جونه
حالا شما روز اول ترید کردی 1% اکانت رو رشد دادی، روز دوم 0.2 رشد دادی، روز سوم 0.3 رشد دادی، روز چهارم دوباره 0.3 رشد دادی اکانت رو و میگی که روز پنجم ششم میای میگی که خب من که هر روز دارم رشد میدم اکانت رو، بذار خارج از استراتژی امروز رو یه ذره بیشتر ریسک بکنم. دقیقا همون جایی هستش که باعث از بین رفتن دیسیپلین شما میشه و در نهایت شما رو به ضرر میرسونه. نکته‌ای که اینجا میخوام بهش اشاره بکنم، شاید تو اون روز اون اتفاقی که شما انجام دادید باعث سود بیشترتون بشه. دارم به این اشاره میکنم که شاید اون تغییری که شما دارید میدید توی اون روز، مثلا میخواید به جای 0.2 14 ریسک بکنید که سود بهتری ببرید، شاید تو اون روز جواب بگیرید، ولی مطمئن باشید توی بلند مدت حتما ضررده خواهید شد و نباید لغزش اتفاق بیفته. خب یکی از مواردی که باعث لغزش میشه سر رفتن حوصله است. یکی از مواردی که باعث میشه آدم با پوزیشنش ور بره، حالا من لغت دیگه نمیدونم، بلد نیستم به کار ببرم، تغییرش بده، این هستش که حوصله آدم سر میره. از این ور هم توی فضای کاری بیرون از ترید همیشه ما یاد گرفتیم که یه کاری باید اتفاق بیفته، نابرده رنج گنج میسر نمیشه، این عرقه باید بریزه، ریخته بشه. حالا شما فرض بکنید که تریدر زیر باد کولر نشسته و قراره که 4 ساعت بشینه 2 تا کلیک کنه. این خیلی سخته از نظر روانی، از نظر بطنی. این هستش که ما باید بیشتر فعالیت بکنیم، یا چیزایی که تو فیلم نشون داده شده که تریدرها همش دارن روی کیبورد دکمه میزنن و 30-40 تا مانیتور جلوشونه، همش عکس دارن، نمیدونم تلفن رو برمیدارن. حالا این فیلم هایی که توی هالیوود ساخته شده برای تریدرهایی که هستن همیشه دارن یه عکس نشون میدن. اینجوری نیسته. شما اتفاقا باید تو آرامش خیلی خوبی باشید و کمترین اکت رو داشته باشید. خب حالا من در مورد با گپی صحبت کردم که اسمش رو گذاشتیم چارت نشینی. فضای تایمی هستش که شما پای چارت باید با تمرکز هرچه تمام بشینید تا پلن خودتون رو اجرا بکنید. حتی این تایم چارت نشینی میتونه قبل از فعال شدن پوزیشنتون باشه، هم میتونه بعدش باشه. یعنی اگر تو استراتژیتون مدیریت کردن پوزیشن رو داشته باشید، یعنی حجم کم کردن، پلن های ریسک فری رو داشته باشید، یا خروج های اضطراری داشته باشید، یا خروج های با تریگر داشته باشید، خب باز هم باید چارت نشینی بکنید، باز هم باید حواستون به پوزیشنتون باشه، پوزیشن خودتون رو مدیریت بکنید. یه تایم خیلی خسته کننده میتونه باشه اگر براش برنامه‌ای نداشته باشید. خب خبر خوب اینه که این تایم نبایدم اونقدری حوصله سربر باشه و برای من اتفاقا یکی از شیرین ترین تایم هایی هستش که در طول روز دارم، چون که بیشترین رشد های فردیم رو دقیقا توی همین تایم انجام میدم و بیشترین مطالعه من، بیشترین تایم خوبی که میتونم توسعه فردیم رو انجام بدم دقیقا همین تایم هست که با آرامش تمام همه کارام رو گذاشتم کنار و دارم اون آموزشی که میخوام، اون ویدیویی که میخوام یا اون کتابی که میخوام رو فرا میگیرم. من برای این کار به صورت شخصی همیشه 2 تا مانیتور دارم. دارید پشت سر من هم میبینید که من حداقل همیشه 2 تا مانیتور رو داشتم. حالا بعضی وقتا توی شرکت 3 تا مانیتور هم داشتم. این داشتن 2 تا مانیتور یکی از خوبیاش اینه که شما میتونید در یک مانیتور مجزا پوزیشنتون رو مدیریت بکنید. حالا چه توی تریدینگ ویو باشه، چه توی متا تریدر باشه، چه توی نینجا تریدر باشه، تو هر پلتفرمی که دارید کار میکنید، چه توی صرافی باشه برای کسانی که کریپتو کار میکنن. توی مانیتور میتونید مدیریت کار خودتون رو داشته باشید، مدیریت پوزیشنتون رو داشته باشید. توی یکی از مانیتورهای دیگه میتونید به یک فعالیتی بپردازید که چند تا نکته داره. یک، شما رو از فضای ترید خارج نکنه. یعنی نمیتونید شما یه گیم خیلی پر اکت بازی بکنید یا بشینید آنلاین گیم بازی بکنید. گیم بازی کردن باعث میشه شما مقدار خیلی زیادی از حواستون، تمرکزتون اختصاص داده بشه به اون بازی و حواستون باید باشه که چه فعالیتی میخواید انجام بدید. و من خودم گیم رو به هیچ عنوان در کنار ترید پیشنهاد نمیدم.
فعالیتی باید باشه که اونقدری از شما تمرکز نگیره و در عین حال فضای اون تایم هم پر بکنه. من خودم چند تا فعالیت انجام میدم، براتون میگم، امیدوارم براتون مفید باشه و بتونید استفاده بکنید. یکی از کارهایی که من میکنم گوش کردن به کتاب‌های صوتیه. خیلی این کار رو دوست دارم و من تا قبل از اینکه این تایم چارت نشینیم رو با خوندن و گوش کردن به کتاب‌های صوتی پر بکنم، تعداد کتابایی که توی یک سال میخوندم خیلی کم بود، ولی همین دیروز بود که در عرض یک روز یک کتاب خوندم. چجوری این اتفاق میفته؟ خب من 4 ساعت 5 ساعت پشت سیستم هستم، حالا این 4 ساعت 5 ساعت رو اختصاص میدم به ترید کردن. بقیه کارهای من یه وقت میرید روزانه 10 ساعت طول میکشه، روزانه 12 ساعت طول میکشه، یعنی من روزی 10 ساعت پای سیستم هستم. حالا یا دارم ترید میکنم، یا دارم حساب هام رو مدیریت میکنم، یا دارم سرورم رو چک میکنم، یا دایرکت جواب میدم، یا کارهای فعالیت دیگه. من توی یک سری از این تایم ها اختصاص میدم به گوش کردن به کتاب صوتی و قصدم دارم یه ذره جلوتر یه پلیلیست درست بکنم در خصوص با معرفی کتاب و فکر میکنم خیلی مفیده، چون که یک تریدر هم باید ذهن آگاهی داشته باشه و یه تریدر باید حتما ذهن پرورش یافته‌ای داشته باشه، چون داره از مغزش کار میکنه. این کار به شما کمک میکنه و میتونه خیلی مفید باشه. در عین حالی که شما دارید مانیتور رو میبینید، از اون ور یه گوینده خوش صدا داره کتاب میخونه. من یکی از کتاب‌هایی که حالا دوست داشتم، چند تا کتابو اینجا براتون معرفی میکنم، خیلی بهم لذت داد و من 3 بار تا الان گوشش کردم. کتاب هنر شفاف اندیشی از آقای رولف دوبلی که آقای عادل فردوسی پور این کتاب رو هم ترجمه کرده، هم با صدای خودش این کتاب رو خونده. حالا شما فرض بکنید که پای چارت نشستید و با صدای آقای عادل فردوسی پور عزیز که به شدت فرد دوست داشتنی هستش دارید یه فعالیت دیگه هم انجام میدید. نه حواستون اونقدر پرت میشه، نه حوصلتون سر میره، یه لذتی هم میبرید، یه ارزش افزوده‌ای هم برای شما هست. یعنی دارید با یه تیر چند نشون رو میزنید و حالتون هم اون روز خوبه. یکی از نکاتی که من توی چارت نشینی بهش اشاره نکردم، زمانیه که شما اون روز موقعیت معاملاتی گیرتون نمیاد. یعنی چی؟ یعنی شما با تمام انگیزه رفتید پای سیستم نشستید که امروز، حالا من بخوام مثال شکارش رو بزنم، فرض بکنید که شما تفنگتون رو برداشتید، با 1000 تا امید رفتید که یک شکار بزنید و برای خانوادتون بیارید، میرید و دست خالی برمیگردید. اگر نتونید خودتون رو یک جوری کنترل بکنید و اگر نتونید از نظر روانی خودتون رو مدیریت بکنید، موقع برگشت حال شما خیلی بده. یعنی انگار اون روز رو بیهوده سپری کردید، در حالی که این نگاه کردن و اینجور برداشت کردن برداشت اشتباهیه. ولی اگر در کنار کارتون، حتی اگر تریدی هم براتون اتفاق نیفتاده یا موقعیتی براتون اتفاق نیفتاده یا حتی اون روز رو با ضرر تموم کرده باشید، از اینکه یک کتاب رو 10 صفحش رو، 30 صفحش رو، 40 صفحش رو گوش کردید و فهمیدید، حستون بهتره. امیدوارم که منظور من رو فهمیده باشید. حالا مثلا این کتاب که اسمش از هنر شفاف اندیشی، این که کاملا در خصوص با تریده، یعنی روانشناسیه ولی یک تریدر نوشتتش و مثال هایی که توش هست و موضوعاتی که توش مورد بررسی قرار میگیره به شدت توی ترید میتونه کمکتون بکنه. خیلی کتاب جذابیه. کتاب های دیگه هم هستش که هم توی حوزه معامله گری میتونه کمکتون بکنه، هم توی حوزه های دیگه. بیشترین حوزه‌ای که شاید به درد تریدرها بخوره حوزه‌ای هستش که مربوط میشه به روانشناسی. و من خب خیلی اینجا کتاب نوشتم جلوم هستش که براتون بخونم که اجازه بدید به چند تاش اشاره بکنیم. 7 گناه کبیره در معامله گری و ترید هستش که کتاب به شدت خوبیه، روونه، خیلی روان و ترتمیز و مرتب هست، صوتیش هم هستش و اگر هر کدوم از کتابا صوتیش رو خواستید یه پیغام بدید، من براتون میفرستم فایلش رو.
معامله‌گران بازار نوین، حالا بر اساس ترجمه‌ای که شده اسامی فرق میکنه، کتاب به شدت مفیدیه. مصاحبه با چندین تریدر موفق بازارهای جهانی هستش که یک فرد انجام داده و از تجربیاتشون گفتن، خیلی مفیده. باز شما فکر بکنید که نشستید دارید ترید میکنید، از این ورم مصاحبه هایی که شده با بزرگترین تریدرها و تجربیاتشون دارید گوش میدید، خیلی فوق العاده است. معامله‌گر منظم یا معامله‌گر منضبط هستش که کتاب به شدت خوبیه. اثر مرکب، کتاب تئوری انتخاب که من عاشقش هستم، به شدت کتاب خوبیه، بهتون پیشنهاد میکنم. کتاب ایکیگای، هرگز سازش نکن، هنر خوب زندگی کردن، پاسخهای کوتاه برای پرسش‌های بزرگ و الی آخر. تا دلتون بخواد کتاب خوب وجود داره برای اینکه شما بتونید این تایم چارت نشینی رو با بهترین نحو ممکن پر بکنید. من خودم از نرم افزار کست باکس استفاده میکنم و توی لایبرری خودم، توی اکانت خودم شاید الان بالای 100 تا کتاب رو سیو کردم، فیوریتشون کردم و همه هم خوندم، به خاطر اینکه همونجور که بهتون گفتم تریدرها هر روز این کار رو انجام میدن و شما به خودتون میاد میبینید بعد از یک سال یه چیزی حدود 20 تا کتاب رو خوندید. حالا 20 تا کتاب یه ذره زیاده شاید، ولی به خودتون میاد میبینید که یک سال شده شما مثلا 12 تا کتاب 13 تا کتاب رو گوش کردید بدون اینکه اصلا براش فکری از قبل کرده باشید و این خیلی باعث رشد فردیتون میشه، باعث باز شدن ذهنتون و ارتقای شما میشه. حالا اگر یک فردی به کتاب هم علاقه نداشت، دیدن یک سری ویدیو خیلی میتونه کمک کننده باشه. هر فردی که داره ترید میکنه اون استراتژی که داره از یه جای خروجی گرفته دیگه، یعنی از یک سبکی خروجی گرفته. اگر حالا استراتژیش شخصی نباشه و خودش کاستومایزش نکرده باشه، از یک کسی یاد گرفته. خب شما میتونید در حین اینکه دارید استراتژی خودتون رو اجرا میکنید در تایم چارت نشینی بشینید و ویدیوهای استادتون رو ببینید. این کار هم فوق العاده است. یعنی اگر سبک ICT کار میکنید و حتی ICT رو بلد هستید، باز هم هیچ اشکالی نداره. ویدیو آقای مایکل رو بشینید دوباره ببینید. هر روز موقع چارت نشینی بشینید فقط صحبت بکنن آقای مایکل و یه گوشه مانیتورتون باشه. این خیلی میتونه کمکتون بکنه. یه سری چیزها رو تداعی میکنه، یه سری چیزها باعث میشه برای بار دوم که دارید میبینید یا برای بار سوم که دارید میبینید یا برای بار دهم که دارید میبینید یک برداشت بهتری ازش داشته باشید. و من خودم این کارا رو کردم، تک به تک این کارا رو کردم و به خاطر اینه که یه سری از دوره ها رو من 5 بار 6 بار دیدم. شاید اینها رو خارج از این صحبت ها به یه نفر بگم باورش نشه که من این تعداد کتاب خوندم یا این تعداد دوره دیدم و این دوره ها چندین بار دیدم. به خاطر اینکه وقتی دارم کار میکنم، وقتی دارم ترید میکنم، این ویدیوها رو میذارم، حالا تقسیمم میکنم برای اینکه حوصله‌ام سر نره. یه ذره کتاب میخونم، یه ذره کتاب رکورد داره برای من پخش میشه، بعدش شروع میکنم یه ذره ویدیو دیدن. حالا این ویدیو همونجور که بهتون گفتم هم میتونه در مورد با بازارهای مالی باشه، هم میتونه حالا یه فردی که میخواد مهاجرت بکنه به آلمان یه قسمتی حالا ویدیو پادکست آلمانی گوش بده، و یا مثلا کسی که میخواد انگلیسی یاد بگیره بشینه. حالا یه سری گیم هایی هستش که مربوط میشه به زبان انگلیسی، دولینگو یا گیم های دیگه که تستی هستن. خب اینم باز میتونه اون تایم رو پر بکنه. کلا فعالیت هایی که باعث میشه تمرکز شما 100% از دست نره و ذهنتون آروم باشه. ببینید به خاطر چی میگم گیم نمیشه؟ به خاطر اینکه یه سری گیم ها بعد از 1 ساعت بازی کردن ذهن شما رو خسته میکنن و دیگه چیزی برای شما نمیمونه برای اجرای بقیه استراتژی. ولی شما یک ویدیو، یک فیلم خیلی خوب اگر ببینید، حتی فیلم خوب میتونه بعد 2 ساعت شما رو به وجد بیاره. بعد 2 ساعت فیلم دیدن حال شما رو خوب بکنه. من باز هم لیست فیلم های خیلی خوبی رو میتونم بهتون بگم که شما نه تنها خسته نمیشی بلکه حالتون هم خوب میشه. اگر بخوام به چند تا فیلم اشاره بکنم، مثلا فیلم کال مارجینگ مربوط میشه به ترید و به شدت فیلم قشنگیه.
فیلم گرگ وال استریت که خب همه دیدن و همه میدونن و این فیلمیه که آدم خسته نمیشه بعد از دیدنش. 1.5 2 ساعت فیلم هستش و خیلی هم قشنگه. در جستجوی خوشبختی فیلم نمیدونم فوکوس با بازی آقای ویل اسمیت به شدت فیلم قشنگی. قسمتش کاملا در خصوص با پلن مدیریت سرمایه هستش که آقای ویل اسمیت داخل استودیو میره و بازی فوتبال راگبی رو نگاه میکنه و شروع میکنه به شرط بندی کردن. اونجا از یه سری تکنیک‌های مدیریت سرمایه استفاده میکنه که میتونه توی شرط بندی پولش رو 2 برابر بکنه. فیلم قشنگیه، یعنی در این حالی که شما دارید کارتون رو انجام میدید یک ویدیو هم میبینید. و یک کاری که من جدیدم میکنم و دوست دارم در موردش الان صحبت بکنم، دیدن پادکست. خیلی توسط این پادکست ها تونستم اطلاعات بگیرم، یعنی این پادکست ها خیلی تونسته باعث توسعه فردی من بشه و من مدیونم. یکی از تکنیک هایی که جدیداً بابت تایم چارت نشینی پیدا کردم دیدن پادکسته. پادکست های خیلی خوبی که حالا یا توی یوتیوب هست یا توی کست باکس هستش یا توی تلگرام هست، هر پادکستی که بتونم و به معرفی بشه یا ببینم احساس بکنم فرد خوبیه حتما میرم سراغش. پادکست ها خوبی که دارن این هستش که یک فرد داره صحبت میکنه و اونقدری از شما بازم تمرکز نمیگیره و این میتونه خیلی برای شما کمک کننده باشه. من خودم یکی از پادکست هایی که خیلی دوستش دارم پادکست چنل بیه که بارها توی اینستاگرامم استوریش رو گذاشتم. قسمت های خیلی جذابی داره و شما رو میتونه پشت چارت با تمرکز 1000 نگه داره. و چنل بی پلاس 2 چنلیه که 2 پادکستیه که خیلی قشنگه. و من یکی از پادکست های دیگه‌ای که این روزا دارم تمومش میکنم پادکست دیپ پادکست که توی یوتیوب اطلاعات تاریخی شما رو به شدت بالا میبره و وقایعی که در گذشته اتفاق افتاده رو شرح میده مجری محترم و گوینده محترم. و پادکست هایی که برای توسعه فردی هستش هزار اسم رو میتونم بیارم و میگم چون قراره که در آینده یه پلیلیست به امید خدا بسازم که معرفی پادکست، معرفی کتاب، معرفی حالا شاید اگر فیلم خیلی قشنگ باشه مثلا سریال دارک که باعث توسعه فردی یا اوپن آیر باشه یا دید رو باز بکنه حتما معرفی میکنم. خودم هم دوست دارم این فعالیت رو به عنوان فعالیت غیر تریدی انجام بدم. خب به صورت خلاصه توی این قسمت در مورد با تایمی صحبت کردیم که در موقع اجرای استراتژی شما هست ولی کمتر بهش توجه میشه. اگر شما برای تایم چارت نشینیتون یک سری فعالیت ها رو نذارید میتونه باعث مشکل بشه در آینده. یه سری فعالیت ها رو من خودم دوست ندارم، حالا میتونیم در مورد با این موضوع صحبت هم بکنیم. این که بخواید هنگام فعالیت غذا بخورید من خودم زیاد نمیپسندم، میتونه در بلند مدت مشکل براتون پیش بیاره به خاطر اینکه همینجوری تریدرها فعالیت ندارن. حالا شما فکر بکنید پای چارت هم بشینی و یه چیزی هم بخوری که قند داشته باشه که حالا از اون ور باعث بشه تو بدنتون پشت سر هم انسولین ترشح بشه و تمام اون قند تبدیل میشه به چربی و حالتون رو بد میکنه در بلند مدت. اینجور فعالیت ها رو من خودم نمیپسندم و هر کاری رو میشه انجام داد. توی یه سری ویدیوهایی که توی یوتیوب و توی اینستاگرام هست آدم هم باید خوبی ها رو بگه هم بدی ها رو. میزهای هستش، میزهای کامپیوتری هستش که حالا دکمه‌ای داره و این میز میاد ارتفاعش میاد بالا و فرد تریدر میتونه ایستاده چارت رو ببینه. و من دیدم که خیلی ها زیرش صفحه تریدمیل میذارن و خیلی کار خوبیه به نظر من. فعالیت فوق‌العاده‌ایه که شما 1 ساعت توی باشگاه یا 1 ساعت در روز باید پیاده روی بکنید یا کسایی که ورزشکارن 1 ساعت رو انجام میدن. و چقدر خوبه که شما حین این که دارید پیاده روی میکنید یا آهنگ موزیک گوش میدید یا پادکست دارید پیاده روی هم میکنید. این کار فوق‌العاده است و چارت نشینی رو برای خودتون با اجرا و انجام این قبیل فعالیت ها میتونید به یک تایمی تبدیل بکنید که تو طول روز بشه بهترین تایمتون. یعنی بدترین تایمی که میتونه اتفاق بیفته رو تبدیلش بکنید به بهترین فرصتی که میتونه اتفاق بیفته. امیدوارم که از دیدن این قسمت هم لذت برده باشید.
اگر ایده‌ای در خصوص با پر کردن تایم چارت نشینی دارید حتما برای ما بنویسید زیر این پست. و اگر استراتژی شما اصلا همچین چیزی نداره یا اگر داره قبلا در موردش فعالیت انجام میدادید یا اصلا تا حالا نمیدونستید، نظرات خودتون رو زیر پست کامنت بکنید، حتما با جون دل میبینم و میخونم و جواب میدم و خیلی میتونه باعث کمک بشه برای ما. امیدوارم که روز خوبی داشته باشید، پرسید و پربرکت باشید.